این نون خوشمزه و فوری واسه یه عصرونه حسابی میچسبه. خیلی راحت آماده میشه و طعم و بافت بی‌نظیری داره. سلام خوشمزه پزای کانال و آشپزخونه کیمیا، خیلی خوش اومدین. میخوایم با هم نون اگردک درست کنیم که این نون محلی مخصوص زنجان، همدان و کردستانه و فوق‌العاده خوشمزه است. این نون رسیپی های مختلفی داره که من یک مدل بی‌نظیرش رو امروز با شما به اشتراک میذارم. بریم که با هم درستش کنیم. یک قاشق شربتخوری خمیرمایه خشک فوری رو داخل ظرف میریزم به همراه 2 قاشق شربتخوری شکر. شکر رو من از خود مواد اصلی این نون بر میدارم و شکر اضافه بهش اضافه نمی کنم. نصف لیوان شیر ولرم داریم که من از این مقدار نصفش رو میریزم داخل خمیرمایه و یه مقدار هم میزنم و درب ظرف رو میبندم و اجازه میدم تا خمیرمایه یه مقدار فعال بشه. حدوداً 10 تا 15 دقیقه زمان میبره. توی این فاصله یه عدد تخم مرغ رو با 4 تا 5 قاشق غذاخوری شکر و نوک قاشق چایخوری وانیل داخل ظرف میریزم و هم میزنم. نیازی به همزن برقی نداریم، فقط با همزن دستی در حد مخلوط شدن کافیه و نیازی به این که بخواد حتما شکر داخل مواد حل بشه نیست. این مواد رو خوب هم میزنیم و بعد 2 قاشق غذاخوری روغن مایع بهش اضافه میکنیم. 1 قاشق شربتخوری زعفرون دم کرده که میتونید زعفرون هم اضافه نکنید و اگر دوست داشتید از یه مقدار زردچوبه استفاده کنید که توی نون محلی زردچوبه استفاده میشه، ولی من دوست داشتم از زعفرون استفاده کنم. شما میتونید زعفرون رو حذف کنید و از 1/4 قاشق چایخوری زردچوبه استفاده کنید و یا مخلوط زعفران و زردچوبه. این دیگه به دلخواه شما هست. بعد از اینکه کامل حل کردید شیر ولرم رو اضافه میکنیم و هم میزنیم و بعد از اینکه شیر حل شد خمیرمایه‌مون که فعال شده باید به این مواد اضافه کنیم و فقط در حد مخلوط شدن هم میزنیم. همونطور که گفتم این نون رو به انواع مختلف درست میکنن. تو بعضی از رسیپی‌ها تخم مرغ نداره، تو بعضی از رسیپی‌ها از شیر استفاده نمیکنن و به جای اون از آب استفاده میکنن. اما به نظر من این رسیپی هم خیلی خوش‌طعم بود، هم خیلی خوش بافت. نیاز داریم به 250 گرم آرد سفید که من آرد رو یه بار الک میکنم و کم کم به موادم اضافه میکنم و یه مقدار این خمیر رو ورز میدم حدود 5 تا 10 دقیقه تا زمانی که خمیر جمع بشه و یه خمیر کاملا نرم و لطیفی داشته باشم. ببینید دوستان، به هیچ عنوان خمیر موقع جمع کردن خمیر آرد رو به یک باره اضافه نکنید، کم کم اضافه کنید چون میزان جذب مایعات آردها با هم متفاوته. ما نباید همه آرد رو به یک باره اضافه کنیم که خمیر ما خشک و سفت بشه. خمیر من خیلی چسبنده بود، به خاطر همین فقط در حد گرده من یه مقدار آرد میپاشم. زیاد نباید آرد بپاشید چون بافت نونتون سفت و خشک میشه. خمیرتون اصلا نباید خشک باشه، یه خمیر کاملا نرم و لطیفی باید داشته باشید و زیاد لازم نیست ورز بدید که خمیرتون یک دست بشه. خمیر ما در ابتدا یک دست نیست، بعد که میذاریم استراحت میکنه کاملا یه خمیر لطیف و یک دستی میشه. ببینید این الان خمیر کاملا آماده است. من چونه های 30 گرمی ازش جدا میکنم. شما اگر ترازو نداشتید چشمی هر اندازه‌ای که دلتون میخواد میتونید این نون رو سایزش رو اندازه بگیرید، ولی باید تمام چونه هاتون سعی کنید که یک اندازه باشه تا نونای یک دست تری داشته باشید. بعد کف سینی رو که یه مقدار چرب کردم این خمیر رو قرار میدم، نایلون رو یه مقدار چرب میکنم میکشم روی خمیر که به خمیرم نچسبه و حدود 20 دقیقه تا نیم ساعت استراحت میدم تا خمیرم یه مقدار حجمش 2 برابر بشه. هرچی که خمیرتون حجیم تر بشه بافت نونتون بهتر میشه. کف سینی رو یه مقدار چرب میکنم، وردنم رو هم یه مقدار خیلی کم چرب میکنم که خمیر بهش نچسبه و خمیرم رو به صورت دایره‌ای باز میکنم. بعضیا حالت مثلثی میبرن این خمیر رو، این دیگه بستگی به خودتون داره. فقط ضخامت خمیرتون خیلی زیاد نباشه. ضخامت خمیر من حدود 2-3 میل بود. داخل روغن داغ که میندازیم خیلی خوب پف میکنه. اگر دوست داشتید
نون شما حالت بالونی داشته باشه باید حجم روغنتون بیشتر باشه. من میخواستم که نونم حالت تخته‌ای تر داشته باشه و یه بافت منسجم تر، یه بافتی شبیه به نون. به خاطر همین روغن رو کمتر گرفتم. جذب روغن این نون هم خیلی پایینه. باید روغن کاملا داغ باشه. خمیر رو بندازید داخل روغن و اجازه بدید تا زیر و روی خمیرتون کاملا سرخ بشه و رنگ بگیره و بعد از داخل روغن خارج کنید. اجازه بدید روغن اضافهش گرفته بشه و بعد هم آماده سرو هست. یه نکته‌ای که باید اینجا برای سرخ کردن روغن بگم اینه که اجازه بدید روغن کاملا داغ بشه. با حرارت متوسط رو به پایین این نونها رو باید سرخ کنید. اگر حرارت خیلی بالا باشه بیرون نونهاتون خیلی زود سرخ میشه اما وسطش خام و خمیر میمونه. و اگر روغنتون سرد باشه و خمیر رو داخلش بندازید بافت نونتون باز هم خوب نمیشه و اون حالت پنبه‌ای و بافت پوکی پیدا نمیکنه. پس روغن رو روی حرارت متوسط رو به پایین تنظیم کنید. این نون من چون کاملا شیرین هست نیازی به پاشیدن پودر قند نداره، اما توی بعضی از رسیپی‌ها که شکر خیلی کمتری استفاده میکنن بعد از سرخ شدنش روی اون رو با پودر قند تزیین میکنن. پیشنهاد میکنم که دیدن این ویدیوها رو از دست ندید که فوق‌العاده راحت با طعم بی‌نظیریه. از اینکه تا انتها با من همراه بودید سپاسگزارم. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.